مسئله 270. توی این مسئله میگه یک بلوکی از جنس منیزیم با مدول الاسیسته 45 گیگاپاسکال و ضریب پواسون 35 صدم داریم. میگه اگر که این بلوک تحت تنش سیگمای x مساوی به منهای 180 مگاپاسکال، یعنی به صورت فشاری این سیگمای x هست در جهت x قرار داشته باشه، در قسمت اول میگه که مقدار سیگمای y رو طوری تعیین کنید که ارتفاع بلوک صفر باقی بمونه، یعنی بلوک ارتفاعش تغییر نکنه. خب میتونیم از اگه بخوایم ارتفاع بلوک تغییر نکنه، یعنی هیچ کرنشی در جهت ارتفاع، یعنی در جهت وای نباید داشته باشه. خب قانون هوک رو اگر براش بنویسیم، یعنی اپسیلون وای در جهت وای میخوایم که هیچ تغییر نداشته باشه، اپسیلون وای برابر با یک ایوم سیگمای وای منهای نو سیگمای ایکس منهای نو سیگمای زد. این میشه قانون هوک در جهت وای و الان صورت سوال میگه که من میخوایم اپسیلون وای صفر باشه. خب سیگمای زد که صفر هست، در جهت زد ما هیچ تنشی نداریم و اگر این تساوی رو بخوایم مساوی صفر باشه، این ضریب یک ایوم که صفر نیست، پس داخل پرانتز باید صفر باشه. پس سیگمای وای منهای نو سیگمای ایکس بایستی بشه صفر. پس میتونیم نتیجه بگیریم که سیگمای وای برابر با نو سیگمای ایکس و چون سیگمای وای برابر با نو هم مقدارش هست 35 صدم، سیگمای ایکس هم مقدارش هست منهای 180 مگاپاسکال. مقدار سیگمای وای به دست میاد منهای 63 مگاپاسکال. این قسمت آ مسئله که میگه سیگمای وای رو طوری پیدا کنید که در جهت وای ما هیچ تنشی نداشته باشیم، خب هیچ تغییر شکلی نداشته باشیم. خب این بالا قسمت اول مسئله. قسمت دوم میگه که حالا اگه این اتفاقات افتاد، بیاید و مساحت تغییرات مساحت ABCD رو پیدا کنیم. مساحت ABCD یعنی این سطح بالایی. خب اگر من بخوام بفهمم سطح بالا چقدر تغییر داره، من اگر بتونم بیام و تغییر طول LZ رو پیدا بکنم و تغییر طول LX رو پیدا بکنم و مساحت جدید رو پیدا بکنم، میتونیم با مساحت قبلیش مقایسه کنیم و تغییر مساحت رو به دست بیارم. خب پس من میرم سراغ به دست آوردن تغییرات طول. برای این منظور میام اول میگم که خب اگر اپسیلون x رو بخوام به دست بیارم، یعنی بفهمم که این سطح، این طولش که در جهت x هست چقدر تغییرات داره، از قانون هوک مجدد استفاده کنیم. اپسیلون x میشه یک ایوم سیگمای x منهای نو سیگمای y منهای نو سیگمای z منهای نو سیگمای z. سیگمای z که خب صفر هست، سیگمای x و سیگمای y رو داریم، میتونیم اپسیلون x رو از روش به دست بیاریم. پس اپسیلون x میشه یک ایوم، ای رو مقدارش رو داریم توی صورت سوال داده 45 گیگاپاسکال، 45 ضرب در 10 به توان 6. خب سیگمای x مقدارش هست منهای 180 مگاپاسکال منهای 180 10 به توان 6 و سیگمای y هم مقدارش شد منهای 63. پس میشه منهای 9 ضرب در سیگمای y. خود سیگمای y منفی داره، پس میشه به اضافه با 35 صدم ضرب در 63 ضرب در 10 به توان 6. خب این مقدار رو اگر حساب کنیم، مقدار اپسیلون x می شود منهای 35 منهای 3 ممیز 51 ضرب در 10 به توان منهای 3. این مقدار اپسیلون x. خب حالا بریم مقدار اپسیلون z رو حساب کنیم. اپسیلون z رو هم از طریق قانون هوک میتونیم به دست بیاریم. می شود یک ایوم سیگمای z سیگمای z منهای نو سیگمای x منهای نو سیگمای y. خب سیگمای z که صفر هست، پس میشه 1 تقسیم بر 45 10 به توان 6 ضرب داره. خب منهای هم سیگمای x هم سیگمای y منفی هستند، پس این منفی های پشتش عملا تبدیل میشه به مثبت. پس می نویسم
35 صدم. خب میتونیم 35 صدم رو هم یک مرتبه فاکتور بگیریم، 9 رو هم تو هر دوتا ترم داریم. پس من میذارم ضرب در ممیز 35 صدم رو میارم بیرون پرانتز. سیگمای x رو داشتیم 180 تا، منفی هاش هم که از بین رفت، و سیگمای y رو هم داشتیم 63 تا. 63 تا. خب میتونیم این مقدار رو حساب کنیم و اگر این مقدار رو حساب کنیم مقدار سیگمای z ما میشود 1/89 ضرب در 10 به توان منهای 3. خب این مال مقادیر اپسیلون ها. خب حالا تغییر سطح ABCD رو میخواد. خب برای اینکه تغییر سطح رو پیدا بکنم من می نویسم مساحت اولیه به اضافه دلتا آ یا تغییرات مساحت کل این سطح میشه ابعاد این سطح، یعنی 1 به اضافه با اپسیلون x ضرب در طولش به اضافه با ضرب در با 1 به اضافه اپسیلون z ضرب در ال z، یعنی یعنی طول جدید چه در جهت x و چه در جهت y رو مقدارش رو اگر ضرب در هم بکنیم مساحتش به دست میاد. پس این رو من اگر حساب کنم مساحت جدید این سطح به دست میاد. خب میتونیم این رو ضرب بکنیم، میشه lx lz ضرب در دوتا پرانتز ها رو تو هم ضرب کنم، 1 به اضافه اپسیلون x به اضافه اپسیلون z به اضافه اپسیلون x ضرب در اپسیلون z. خب دقت داشته باشید این اپسیلون ها بسیار عدد کوچکی هستن، 10 به توان منهای 3 دارن و وقتی تو هم ضرب بشن عملا 10 به توان منهای 6 تولید میکنن. پس از این ترم میشه نسبت به بقیه ترم ها صرف نظر کرد. خب حالا میتونم مقادیر رو جایگذاری بکنم و بنویسم که میشود LX یا طول اولیه میشه 100 میلیمتر ضرب در LZ مون که هست طولش 25 میلیمتر ضرب در پرانتز باز 1 به اضافه اپسیلون x رو داریم منهای 3 ممیز 51. پس منهای 3 ممیز 51 10 به توان منهای 3 و اپسیلون z رو هم داریم به اضافه با 1 ممیز 89 1 ممیز 89 10 به توان منهای 3. خب اگر این مقدار رو حساب بکنیم این مقدار می شود 2495 ممیز 95 میلیمتر مربع. خب مساحت قبلی چقدر بوده؟ مساحت قبلی رو ما با استفاده از این ابعاد 100 ضرب در 25 میتونیم پیدا بکنیم، یعنی A0 ما چقدر هست؟ A0 ما هست 100 ضرب در 25 که میشه 2500. خب اگر من دلتا آ رو بخوام پیدا بکنم میشه آ جدید، یعنی A0 به اضافه دلتا آ منهای با A0 که قبلا پیداش کردم، یعنی اینجا. خب جای A0 به اضافه دلتا آ رو اینجا دارم مقدارش رو که هست 2495. پس مقدار دلتای آ می شود یا تغییرات مساحت میشه 2495 ممیز 95 منهای مساحت اولیه منهای 2500. اگر این رو حساب کنیم مقدارش می شود منهای 4 ممیز 0.5 میلیمتر مربع، یعنی 4.5 میلیمتر مربع مساحت این سطح ABCD، این سطح بالا مساحتش کم شده. خب این مال قسمت B مسئله. قسمت C یا C مسئله میگه که تغییرات رو در حجم هم پیدا بکنید. خب وقتی من تغییرات رو در مساحت این بالا پیدا کردم خب فقط کافیه در ارتفاعش ضرب کنم دیگه، چون قرار شد ارتفاعش اصلا تغییری نکنه. اگر ارتفاعش هم تغییر میکرد بایستی در حجم رو هم به همین شکلی که برای قسمت B حساب کردیم حساب کنیم، یعنی ابعاد این مکعب رو در هم ضرب کنیم. ولی چون در جهت ارتفاع 40 میلیمتر هیچ تغییری نداشتیم، خب تغییرات مساحتی که این بالا اتفاق افتاده رو فقط کافیه در طول 40 میلیمتر ضرب بکنیم و تغییرات حجم رو به دست بیاریم. پس من برای قسمت آخر یا قسمت C مسئله می نویسم دلتای V، دلتای حجم برابر تغییراتی که در
سطح اتفاق افتاده ضرب در ارتفاعش که 40 میلیمتر هست. اگر این رو ضرب کنیم میشه منهای 162 میلیمتر به توان 3. این هم میشه تغییرات حجم این مکعب تحت تاثیر این تنش هایی که داره بهش وارد میشه.